در بعضی از پروژه ها شما احتیاج دارید که سقف های خاصی در رویت ترسیم کنید. پس تا آخر همراه من باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف همراه شما هستم. دوستان اگر تا به این لحظه منو سابسکرایب نکردید حتما الان سابسکرایب کنید، نوتیفیکیشنتون رو اکتیو کنید که هیچ آموزشی رو از دست ندید که ما به صورت روزانه آموزش های نرم افزار فوق العاده رویت رو داریم. در این جلسه از طریق کامپوننت ما میخوایم سقف کاذب طراحی کنیم. پس بریم داخل رویت و آموزش رو شروع کنیم. دوستان شما یه وقتایی میخواین سقف‌های خاصی ترسیم کنید. بیایم با هم دیگه این کارو بکنیم. یه پروژه جدید باز کردم، WA رو میزنم، یه روم ترسیم میکنم، اگزیت میزنم. خب حالا وارد 3D میشم. خب این یه روم کوچکه که ترسیم کردیم. بچه ها برای ترسیم سقف‌های کاذب خاص از کامپوننت میخوایم استفاده کنیم. کامپوننت مدل این پلیس. اولین نکته که اینجا خیلی مهمه اینه که باید توی کتگوری سیلینگ ترسیمش کنید. اوکی میزنیم. حالا یه اسم بهش میدید و اوکی میکنید. میرم رو حالت بک، اکستروژن رو میزنم، ست رو میزنم، میتونم پیکی هم بزنم و این دیوار رو اشتباه کردم، پیکی این دیوار رو میخوام به عنوان ورک پلینمون. حالا من میخوام یه سقف کاذب خاص ترسیم کنم. الان از اینجا 2 متر میریم جلو، یه آرک برمی داریم و از اینجا 5 متر آرک کوچیک‌تر. اوکی، حالا لاین رو برمی داریم 2 متر، دوباره آرک رو برمی داریم 5 متر. اوکی و میم جلو که بتونیم تنظیمش کنیم. اوکی، حالا دوباره لاین رو برمی داریم 2 متر، کت شد، اسکیپ. دوباره لاین رو برمی داریم، از اینجا 2 متر ترسیم می کنیم و آرک رو برمی داریم و با قطر 5 اینتر تنظیمش می کنیم و لاین رو برمی داریم و تمام. حالا چی کار می کنیم؟ آفست رو می زنیم 5 سانت بهش آفست میدیم. از چی میگیریم؟ از همشون 5 سانت آفست میگیریم به پایین. ضخامت سقفمونه، بر اساس ضخامت سقف کاذبمون این کار رو انجام میدیم. حالا تریم میکنیم، اینها رو به هم وصل میکنیم. و دوباره این به این لاین رو ور می داریم، دو سر خط رو می بندیم. تریم میزنیم که مطمئن شیم که کاملا سرش بسته است.
بریم از اون طرفم، لاین رو برداریم، سرش رو ببندیم، تریم کنیم که مطمئن شیم سرش کاملا یک محیط بسته داریم. اوکی میکنیم. بچه به این میتونیم متریال مختلف بدیم. از اینجا بچه میتونیم به سقف کاذبمون متریال مختلف بدیم. باز میکنیم متریال رو، بهش یه متریال استیل میدم، اوکی میکنم و فینیش رو میزنم. کاری که حالا میخوام بکنم چیه؟ یه آفست زیادی بهش میدم که اینا مشخص بشه که دقیقا کجاست و از هر طرف گسترشش میدم، یعنی اکسترودش میکنم تا سقفمون رو تا سر اینجا پر میکنم. این برم همینطور. از دو طرفم چک میکنم ببینم که آیا دقیقا قرار گرفته در جای درستش یا نه. این که درسته و این هم که درست. فینیش رو میزنم. خب بچه ها بریم جذابیت این سقف رو ببینید. بیایم یه سکشن باکس بگیریم توی 3D. هم از این ور میتونیم بگیریم هم از این طرف. ببینید بچه ها، حالا شما هر مدل سقفی که بخواید ترسیم کنید قابلیت رو داره رویت که براتون انجام بده. این از سقف کاذبیه که ما اینجا ترسیم کردیم که بعدا شما میتونید براش روف ترسیم کنید، بهش متریال متفاوت تری بدید. فقط نکته مهم این جلسه این بود که شما حتما باید توی کتگوری سیلینگ سقفتون رو ترسیم کنید. خب اینم از آموزش امروز دیدید که چجوری در محیط کامپوننت مدلینگ پلیس سقف کاذب رو ترسیم کنیم و نکته مهمی که این جلسه داشت اینه که حتما باید توی کتگوری سیلینگ ترسیم کنین تا مشکلی براتون پیش نیاد. دوستان با لایک هاتون به من انرژی بدید. این ویدیو رو برای دوستان مهندستون شیر کنید و اگر سوالی داشتید حتما کامنت کنید، من پاسخگو هستم. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.